ساکنان دهه‌ای ضرردیده حلقجر در خراسان دیگر باره از بارشات باران و آمدن سیل ضرر دیدند. ده ها ساکن ناحیه خراسان شب گذشته را از ترس آمدن سیل و لغزش کوه در بیرون روز کردند. منزل‌های اکثر آنها ویران شده است. پس اکسکاتر میری اکسکاتر تا نمیارن، کارو نمیکنن، وقتی سیل زد همش میاد تماشا میکنن میخزه میره. ما خواهشمندیم که همین یاردمی مردم یاردم کنن. مردم پول تو کردگی خودش اکسکاتر نه یا اکسکاتر روی کردگی مردم پول تو کرده خال کردگی در را کم تر کندگی نمی سیل اومد همه ششته برده. از بارش زیادی باران و پر شدن سیل راه مردم جماعت‌های صدرالدین عینی و هلالی ناحیه خراسان ضرر بیشتر دیدند. از باغ و حولی و زمین کشتی خرسند مراد آخونوف تنها بام خانه‌اش نمایان است. حکومت طلب میکنیم که اگون گربه باشه یاردم. این خونه من نظر یگون چیز دیگه نمونده. بزرگا گرفته رفتن خودمون این حولیمون دیده استیم. نمیخیل ایستودیم جای خوب یگون چی نیست. این همیجا اوغیل بچه و سرای همیخیلی ما بود. این اوجد خونه و یگون چی نموند. فایز محمد بابایف میگوید که از خانه‌اش تنها یک صندوق را بیرون آوردند ولی انجام روزگارش زیر خاک ماندند. ساعت 5:30 زد سیل اومد همین خاک همه را لغت کردم خودمون گرفتیم و همجور همه را چی کنیم. من یگم چی از خونه تو ماند یا نه یگم چی نگرفتیم یگم چی همش تگم اینجا. مقامات کمیته حالتهای فوق‌العاده در ناحیه خراسان میگویند در این دو جماعت حدود 10 خانه کاملا خراب شده. ضرر پوره آفتی طبیعی را حالا معلوم نکردند. این زمان برطرف کنی حادثه حالت فوق‌العاده رفته استاد از طرف ریاست کمیته حالت فوق‌العاده خدمتچیان حربی ریاست کمیته حالت فوق‌العاده هم دو فکر رژن در ولایت ختلون این زمان تنها کار برطرف کنی رفته استاد است. ساکنان میگویند که خانه‌های زیاد صدمه‌ای شدند و در آنها امکان زندگی دیگر نیست. با گفته ساکنان در دو جماعت زیاده از 50 چاروای مردم نیست شده، چند ماشین زیر خاک مانده است. در ناحیه خراسان همه ساله آمدن سیل ثبت می شود. در دهه حلقجر ناحیه بهار امسال نیز سیل آمد که 1.3 میلیون سامانی ضرر رساند.